بدخشان، سرزمینی کوهساری، چه خوش باد و هوا و آبشاری. کلان و خرد فرزندان خویش را سعادت بخش جاناجان دیاری. به تمام مردم بدخشان، از آن جمله شهر خاروق، بنابر سبب فرامدن ترمه که عائله های زیاد ضرر دیدن، قسمت فوت دیدن، اظهار همدردی عمیق را بیان می نمایم. خداوند گذشتگان را رحمت، ضرر دیدگان و بیماران را شفای کامل نصیب گرداند.